آیا شما هم از اون دسته از افرادی هستید که در علوم غریبه یا میخواید پا بگذارید یا پا گذاشتید و تازه به این فکر افتادید که آیا این علوم و این راه برای من دارای موفقیت خواهد بود؟ آیا موفق میشم در این راه یا خیر؟ و یا از اون دسته از افرادی هستید که از دور هنوز نظاره‌گر هستید و دارید به اصطلاح قدیمی ها با هم ضرب و تقسیم میکنید ببینید که براتون میصرفه وارد این راه شدن یا نه. اگر از این دسته از افراد هستید و یا به هر دلیلی کنجکاو هستید که بدونید چه کسانی در راه مخصوصاً دعوات علوم غریبه پیشرفت میکنن و میتونن موفق تر بشن، پس با من این برنامه رو همراهی بکنید و یادتون نره که حتما حمایت رو داشته باشید. بریم تا انتهای این برنامه و در برنامه برای شما راز و رمزهایی رو خواهم گفت که بسیار برای شما راهگشا خواهد بود. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی باشید، همواره تندرست. بارهای بار به شما عزیزان تکرار کردم اگر میخواید در راه زندگیتون و یا علوم غریبه به درجاتی برسید که حالا خیلی نور الهی براتون باز بشه، یادتون نره عزیزان به پدر مادر، به بزرگترها احترام بکنید که این مسئله در نیاکان ما خیلی پررنگ بوده و در فرهنگ ما جایی داشته. خیلی ها در این راه و در عالم علوم غریبه به این سوال میرسن که من چگونه بکنم که موفق تر بشم، یا آیا ورود به این راه برای من موفقیت آور هست، و یا اینکه اگر من پا بذارم چقدر میتونم موفق باشم. خب این سوالاتی است که از قدیم الایام شاید خیلی ها به جدید مثلا به این رسیدن، ولی دوستان یادتون باشه در اول کار و در این که شما میخواید وارد این مطلب بشید، ای کاش کسی هم بود به من این مطالب رو از همون اول یاد میداد، ولی چون بنده آدمی بودم که هیچ کس رو نداشتم، نه استادی داشتم، کسی هم چیزی شاید نداشت یاد بده یا یاد نمیداد، من واقعا از روی این مطلب که شما به هرز نرید واقعا و این مطالب رو آنچه که سختی کشیدم، خوردم زمین، بلند شدم، به رایگان در اختیارتون میذارم. پس قدر بدونید عزیزان. و مطالبی که شاید خیلی ها در 10 سال بهش نمیرسن، اینجا به راحتی در اختیارتون قرار داده میشه. شما 2 مطلب رو در ابتدای ورود به علوم غریبه باید بدونید. 1، معرفت وجودی خودتون یا شناخت وجودی خود. شما چگونه آدمی هستید؟ چگونه آدمی هستید؟ چه حوزه انرژی دارید؟ چه چیزهایی در خودتون احساس میکنید؟ چگونه زندگی تا الان کردید و چه چیزهایی رو در زندگی متوجه شدید؟ این بسیار بسیار عزیزان مهمه. این که خیلی از عزیزان من این رو دیدم تا مثلا بر فرض مثال امروز زندگی شاید هیچ هدفی در زندگیشون نداشتن، یا آدمی بودن که اصلا به فکر خودشون نبودن و یک آدمی بودن که بر فرض مثال زندگی لاابالی داشتن، دور از عزیزانی که این کانال هستن، و شاید روزی یکی این کلیپ رو ببینه با همین مضمون، با همین خصوصیات، و امروز اومده وارد علوم غریبه شده. خب برم داخل علوم غریبه و خب شما اول هنوز خودتو نشناختی، ندونستی چه جور آدمی هستی و اینها، وارد علوم غریبه میشی که چه بشود. بعد از اینکه شما معرفت وجودی خودت رو داشتی، باید شناخت پایه‌ای، من نمیگم شناخت دقیق، شناخت پایه‌ای از دانش و علوم خفیه داشته باشی. خب من وارد علوم غریبه میشم که چی به دست بیارم، چیزی به من برسه، چه چیزی در اختیار من قرار بگیره. خیلی مهمه. فکر نکنید مثلا حالا خودتون رو هم شناختید اما شناختی از علوم غریبه نداشته باشید بتونید برید رو در این راه به نتیجه برسید. مطمئنا نمیرسید. چرا؟ چون هنوز در مورد یک محیط کلی از این مجموعه و اون علوم چیزی نمیدونید و این خیلی مهمه. شما اول بعد از این خودتون رو شناختید باید بشناسید که علوم غریبه چه هست، چه چیزایی داره، یه معرفت کلی داشته باشید. حالا قصه این که مادر بزرگم چه گفت، پدر بزرگم چه گفت،
پدر بزرگم یه جن داشت سنجاق بهش زده بود و نمیدونم مادر بزرگ من با جن‌ها رفته بود نمیدونم قالی میبافت و اینا رو باید بریزید دور. علوم غریبه اون داستانهایی نیست که شما در داستانها شنیدید و شاید هم خیلی‌ها به این واسطه بیان داخل علوم غریبه و چیزی که براشون بمونه خسرانه، چون هیچ کدوم از این چیزهایی که من الان دارم میگم رو ندارن. پس این رو هم باید داشته باشید و بسیار بسیار مهمه. و اما هدفی که من امروز در موردش اصطلاحاً این برنامه رو ساختم، گفتن چند تا شرط اساسی است که این شرط اساسی رو شما باید داشته باشید. ولی قبل از این که بریم حالا سراغ این درس که شاید عرض میکنم خیلی از استادها هنوز این درس‌های پایه‌ای رو با شاگرداشون نمیدن و ندارن، شاید خود از استادام ندونن. اینا این مباحث پایه‌ای هست و باید بدونید. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه، اگر واقعا می‌بینید این کانال براتون کانال ارزشمندیه یا حداقل یک کلام براتون آموزه داره، زحمت بکشید برای حمایت کانال و اینکه هم کانال رو حمایت بکنید که در دید علاقمندان بیشتری توسط الگوریتم یوتیوب قرار بگیره و اونها هم از این سردرگمی در بیان. اول 2 حالا یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و حتما گزینه لایک یا پسندیدن رو بزنید. این گزینه ها بسیار بسیار به کانال کمک میکنه و باعث میشه این کانال حداقل عرقش خشک بشه و یه مقداری حمایت بشه. عزیزانی هم که سابسکرایب نکردن، عضو کانال نشدن، خوشحال میشیم عضو کانال بشن و حتما این گزینه زنگوله رو بزنن بغل دست گزینه عضو شدن یا سابسکرایب کردن. از این عزیزانی هم که در خارج از کشور میتونن به کانال کمک بکنن، از طریق گزینه سوپر تانکس میتونن هر چند اندک کمک بزرگی در ادامه دادن راه این کانال داشته باشن. خب بریم سراغ این چند مبحث اصلی عزیزانی که مخصوصا عزیزان در دعوات اینها موفق میشن. یکی از مهمترین شرط هایی که شما عزیزان اگر بخواید در دعواتتون موفق بشید، داشتن اذن موقت. آدمی باید باشید که حداقل از یک فرد عامل، اینها که دارم میگم دوستان نسبی است، ممکنه یه نفری مثلا مثل بنده کمترین، حالا من نه استادی داشتم نه اذنی داشتم، بالاخره یه چیزی بود از خون به ما رسیده و بالاخره حضرات بزرگوارم دیدم ما دست و پا میزنیم و این مسائل بالاخره خودشون با ما لطفی کردن. حالا چه بوده در سیستم نسبی ما اصلی ما دیگه خدا میدونه، اون رو من نمیدونم، ولی این که بهتون دارم میگم این یک مسئله نسبی است عزیزان و این مسئله نسبی رو شما باید رعایت بکنید. پس اولین چیز چه هست؟ داشتن یک اذن موقته. یعنی شما توسط یک عامل، یک فردی که در اون ور شناخته شده است، در اون ور عاملیت خاص داره و میشناسن، پرچمش دقیقاً یه رنگ و بوی داره، اون ور اسمش یک رنگ و بوی داره، نه هر کسی که سربت راشد قلندری داند. باید یک چیزی به شما داده بشه، مثل همون اذنهایی که ما در کانال به خیلی از دوستان برای دعوات میدیم یا در مثلا بسته‌های خصوصی این رو خصوصی میدیم به دوستان. این مسئله رو باید داشته باشید. مطلب دوم که باید بسیار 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 به اون توجه بشه و داشته باشید اون رو عزیزان، داشتن یک روحانیت چه هست؟ داشتن یک روحانیت نسبی. یعنی شمایی که بر فرض مثال میخوای بری دعوت بشینی، آیا اون روحانیتی رو داری که وقتی کلام از دهنت میاد بیرون مگنت خاصی رو ایجاد بکنه و در اون مگنت خاص شما بتونی کشش داشته باشی و اون موجودی که میخوای رو به سمت خودت دعوت بکنی، یا نداری؟ خب اگر نداری که هیچی، اصلا کارت ولمعطله و همینجوری برای خودت داری این مسئله رو انجام میدی و این رو باید خیلی خیلی دوستان رعایت بکنید. این مسئله دوم داشتن روحانیت نسبی رو من همیشه تاکید در هر برنامه تاکید کردم. شما اگر 0 تا 100 یک کار رو بگذارید در 0 تا 100 علوم غریبه، 0 تا 90ش رو باید در کسب روحانیت تلاش بکنید و روحانیتتون رو به یک حدی برسونید. سومین مطلب، افرادی که پاکسازی کردن تقریبا، نمیگم به صورت کامل ولی تقریبا چاکراهای متعادل تری دارند. یعنی در اون افراد بالانسشون، چاکراشون بالانس تره، چاکراشون به اصطلاح
به یک نسبیت بالانسی رسیدن. چاکرا ریشه قوی تری دارن، چاکرا چهارم قوی تری دارن، حالا چاکرا ششم یا پنجم قوی تری دارن. اینا خیلی مهمه. پس اینجا تا سومین مورد. و اما همینجور داریم پیش میریم مطلب تخصصی تر میشه و این تخصصی رو باید به صورت تخصصی هم پیگیری کرد. چهارمین فاکتور که خب خیلی ها میبینید در بعضی از دعوات موفق میشن، در بعضی از دعوات موفق نمیشن. در عالم ماوراء الطبیعه عزیزان خبط یا خطا داشته اید یا نه؟ مثل آدمی میمونه که چی گرفته عزیزان؟ من بذارید اینجوری براتون بکشم. رد فلگ، یه آدمی که پرچم قرمزش بالا رفته، یه آدمی که مثلا بر فرض مثال در علوم غریبی یا در عالم ماورالطبیعه قبلا قلم زده، نمیدونم کارهای سحر کثافت انجام داده، آشغال کارا انجام داده، از این کار بدا انجام داده، باعث شده دیگران رو بدبخت بکنه، سحر مرگ انجام داده، رد فلگش رفته بالا. این آدم پرچم، میبینید کارت قرمز توی فوتبال میبینید که شاید عزیزان این مطالبی که میگم هیچ کس بهتون نگه اینا رو. من برای اولین بار مطالب دارم میگم. خیلی لااقل این بحث رد فلگ رو خیلی ها نمیگن، اصلا من توی علوم غریبه نشنیدم هیچ جا. و این مطلب بر اساس آنچه که بنده در عالم ماورا تجربه کردم دارم بهتون میگم. خیلی کسا هستن در عالم ماوراءالطبیعه هر چه دعوت میکنن هیچی، حتی میرن دعوت نیروهای تاریک هم بهش نتیجه نمیرسن. چرا؟ چون کارت قرمز اون افرادی که حالا اصطلاحاً میبینید که این جناب آقای داور اینجا واسطاده و یک کارت قرمزی برای شما داده بالا، این کارت قرمزش اینجا بالاست. و وقتی کارت قرمز شما در ماوراءالطبیعه میگیرید در هر بعدی، یک جوری انگار مثلا شما دست به دست بشید بعد استعلام بکنید. الان مثلا میرید سازمان ثبت احوال یا مثلا میرید آقا سوء پیشینه بگیرید از اداره آگاهی، در هر کشوری همینه دیگه، میرید که سوء پیشینه بگیرید، میگه برو چیکار بکن، برو اثر انگشت بزن. این اثر انگشتی که هست میزنی یا به عکس میگیرن از شما، در تمام سیستم ها، پلیس، اینترپل، سیستم های امنیتی اینا هم چک میکنن ببینن شما آدمی هستی که خطاکار باشی، در هر جا یک چیزی داشته باشی که امروز هم ماشاءالله الا ماشاءالله دیگه پیشرفت کرده، تا یه جایی رد فلگی داشته باشی، مجرمی، سوء پیشینه داشته باشی، در میارن. عالم ماوراءالطبیعه هم همینجوریه. شما وقتی در ماوراءالطبیعه یه جایی اون پرچم قرمز، کارت قرمزت بالا رفته باشه، بسته به اون اندازه‌ای که کارت قرمز شما خطرناکه، برای شما یه پرچمی رو بالا میکنن و میگن این تا این حد بهش اجازه بدین، بیش از چون اون عوالم بی حساب کتاب و عوالم چه میدونم همینجوری نیست که هر کی بخواد سرشو بندازه بره تو هر عالم. اینها نگهبان داره، مرز داره، بعد خیلی از چیزها داره که ما اصلا شاید در این عالم‌ها نداشته باشیم. این یکی از مهمترین مباحثی است که باید بدونید. پس حواستون بینا باشه، نرید سحر مرگ برای کسی قلم بزنید بعد بخواد برید دعوت مثلا فلان ملک رو بشینید یا فلان جن رو برید بشینید. اینا رو باید حواستون جمع باشه. و اما آخرین مطلبی که میخوام اینجا بهتون بگم و جای تأمل و تعمق داره این هست که این بذاریم مطلب شماره 5. عزیزان دوستان، کسی که میخواد در عالم مخصوصا عرض کردم دعوات پیشرفت بکنه باید آدمی باشه از نظر مغزی و فکری متمرکز. حالا یه زمانی هست شما آدم متمرکزی هستی اما در محل شلوغ یا غیر اینکه بتونی توش تمرکز بکنی و محلی که رفت آمد توش زیاده و اینها، نشستی عملی میخوای انجام بدی، خود مطمئنن اصلا به نتیجه نمیرسی. ولی یه زمانی هم هست محل رو داری اما خودت آدمی نیستی که بتونی روی یک بحث تمرکز بکنی. یکی از مهمترین فاکتورها و مهمترین مباحثی که شما باید در اون داشته باشید رسیدن به این بحث تمرکز. آدمی باید باشید که از نظر به حساب تمرکز، از نظر
اینکه انرژیتون رو بتونید در یک جا متمرکز بکنید. اگر مثلا در فیلم بروسلی دیده باشید، در اون پانچ 1 اینچی و 3 اینچیش میگه باید تمام سلولهای عصبی سیگنالشون بیاد روی قسمتی که پانچ میخواید بکنید یا مشت رو ضربه رو میخواید بزنید، در اونجا متمرکز بشه. شما باید اونقدر تمرکزتون بالا باشه وقتی میخواید این رو انجام بدید، در یک دعوت نشستید، تمام سیستم ذهنی فکریتون از همه جا قطع و فقط باید روی آنچه که میخوانید و میگویید و دعوت اون موجود به صورت 100% متمرکز باشه. نرید توی دعوت بشینید بعد فکر کنید چرا من با زنم دعوا کردم، الان فردا صاحبکارم چی میشه. اینا به هیچ نتیجه نمیرسید عزیزان. اینایی که دارم بهتون میگم اینها رو قدر بدونید. اینها گنجینه گرانبها رایگانی است که من در کتاب یوتیوبی خودم دارم به شما آموزش میدم، اون هم به صورت رایگان. پس قدرش رو بدونید، قدر این کانال رو بدونید، این کانال رو حمایت بکنید، این کانال رو بگذارید با حمایت شما الگوریتم یوتیوب به دیگر اونهایی که میخوان در این راه پای بذارن نشون بده تا اونها بهره مند بشن عزیزان. خیلی از این مسائل رو شاید فردهایی که 10 سال 7 سال 8 سال 5 سال وارد شدن نمیدونن و میان نتیجه نمیگیرن. چرا؟ به خاطر اینکه این مسائل درش رعایت نمیشه. امیدوارم که از این درسی که امروز ما داشتیم در این کلاس رایگان در این کتاب یوتیوبی برای شما ارزشمند بوده باشه، که حتما ارزش داره چون واقعا بی‌نظیر بود و معمولا این چیزها رو کسی نمیگه. همه میان صحبت از خاله سوسکه میکنن و نمیدونم داستانهای این طرف و اون طرف، ولی ما سعی میکنیم علوم غریبه رو درست یاد بدیم و درست پیش بریم انشالله. کانال لایو رو هم حمایت بفرمایید دوستان و اون رو هم سابسکرایب بکنید. در اولین کامنت کل کانال ها پینگ شده، حمایت بفرمایید. امیدوارم که امشب هم از این درس به خوبی بهره بگیرید. تا برنامه بعدی و لایو پرسش و پاسخ، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.